همه ما رازهایی توی زندگیمون داریم و اصلا علاقه‌ای نداریم که اون رازها فاش بشن، کسی بهشون دسترسی پیدا بکنه، مورد حملات سایبری قرار بگیره و یا اینکه حتی کسی بتونه واردش بشه و آسیبی بهش بزنه. اینجاست که برنامه خفن سیف وارد میشه. خب ابزاری که قرار امروز بهتون معرفی بکنم یه ابزار بسیار بسیار حرفه‌ای در حوزه امنیت هست. این ابزار رو میتونید از سایت خودش که این هست دانلود بکنید و خیلی راحت نصبش بکنید. و اما این ابزار چطور کار میکنه؟ این محیط اصلی این ابزار هست. کافیه که از قسمت سیف گزینه کریت رو بزنم و این 4 تا گزینه که خیلی خیلی خاص هستن هر کدوم. گزینه اول برای زمانی به کار میره که قرار دیتاهایی رو روی کامپیوترتون رمزنگاری بکنید. حتی میتونید اون رو از روی شبکه هم انجام بدید. توی گزینه دوم اطلاعاتتون رو توی دراپ باکس و یا گوگل درایو انکریپت بکنید یا رمزنگاریش بکنید. توی گزینه سوم میتونید یک USB قابل حمل یا همون فلش رو به صورت رمزنگاری شده قرار بدید. بر گزینه چهارم هم میگه که من یک هارد درایو پارتیشن رو به صورت سیف یا امن به شما تحویل میدم. خب بریم دونه دونه این گزینه ها رو تست بکنیم. ابتدا گزینه اول رو انتخاب میکنم و توی این قسمت یک حرفی رو بهش اختصاص میدم که اون رو قراره به صورت لتر همیشه قرار بده برام. خب من زد رو قرار میدم، نکست رو میزنم. توی این قسمت قراره که لوکیشن رو بهش معرفی بکنیم. من از این قسمت میتونم یک لوکیشن بهش بدم، مثلا لوکیشن من روی دسکتاپ باشه و همونطور که میبینید اینجا یک پسوندی برای این فایل در نظر گرفته شده که SLE هست. روی نکست کلیک میکنم و به هم میگه که چقدر فضا میخوای. من میگم حدود 3 گیگ فضا میخوام، همینقدر برام کفایت میکنه. شما میتونید فضاهای بیشتری رو قرار بدید به اندازه حجمی که دارم. اینجا برام فضا رو معین کرده. نکست رو میزنم و اینجا یک پسورد قرار میدم. ببینید میتونید حتی اینجا پسورد رو جنریت بکنید، یعنی پسورد های سخت براش قرار بدید، اما خب دسترسی بهش خیلی سخت میشه. الان یه پسورد برام جنریت کردی، همچین چیزیه. خب من این رو نمیخوام، پسورد ساده قرار میدم. شما طبیعتاً پسوردهای پیچیده رو قرار میدید. بر حسب پیچیدگی پسورد قفل‌هایی که اینجا هست روشن میشه. میتونید این 2 تا گزینه هم بزنید. این گزینه یک فایلی رو در یک USB درایو قرار میده که متشکل از این رمز هست اما به صورت رمزنگاری شده. گزینه دومم استفاده کردن از 2 فاکتور آتنتیکیشن هست، یعنی وقتی این رمز رو زدی باید یک مرحله بعدی هم طی بکنی که امنیتش خیلی بالا میره. من این 2 تا گزینه رو حذف میکنم فعلا تا اون فضا رو برام ایجاد بکنم. همونطور که مشاهده میکنید یک فایلی برام اینجا ساخته که پسوندش SLE هست و حجمش هم قاعدتاً باید همون حجمی باشه که من قرار دادم. خب حالا چطور این رو بازش بکنیم و ازش استفاده بکنیم؟ اینجا یک گزینه‌ای برام ظاهر کرده که من اگه این گزینه رو کلیک بکنم میتونم پسوردم رو بزنم و وارد اون فضا بشم. خب من اگه برم توی دیس پی سی مشخصه که یک فضایی رو اینجا برام قرار داده و دقیقاً همین SLE هست. با همین گزینه میتونم خاموشش بکنم. میتونید این گزینه ها رو هم حذف کنید که دیگه نمایش نده با زدن این تیک و الان بسته شد و برای باز کردن دوباره پسورد نیاز.
خب بریم روی گزینه دوم که اگر این رو بزنید چه اتفاقی میفته. دراپ باکس، گوگل درایو و وان درایو رو کاملا سیف میکنه. یعنی اگر کسی رمز و پسورد این سه درایو رو داشته باشه، فضای ابری رو داشته باشه، کفایت نمیکنه برای اینکه فایل های شما رو بدزده. باید حتما از این مرحله هم رد بشه. هر کدوم از اینا رو که انتخاب بکنید وارد اون سایت میشه و شما با ورود به اون حساب کاربری خودتون اطلاعاتتون رو امن خواهید کرد. خب از این میگذریم و گزینه سوم رو تست میکنیم. گزینه سوم چی بود؟ امن کردن فضای یک USB درایو. خب من یک فلش رو به سیستم متصل کردم که درایو F هست، 58 گیگ فری مموری داره و خالیه. اگه یک اسم اینجا به قرار بدم و نکست رو بزنم به میگه که چقدر فضا میخوای بهش بدی. میتونم کل فضای اون USB درایوم رو به صورت سیف قرار بدم و یا یک حجم کوچیکی از اون رو انتخاب بکنم. من حجم کوچیکی از اون رو انتخاب میکنم چون که وقت زیادی میگیره. باز هم پسورد باید بهش بدیم. به همین سادگی فلشمون یک فضایی داره که میتونه از اون فضا برای مخفی کردن فایل های مهممون استفاده بشه. خب ساختش به پایان رسید. حالا میتونید اینجا این انتخاب رو داشته باشید که لترش چی باشه. وقتی نکست رو بزنید و فینیش رو بزنید به اتمام میرسه. خب الان چه اتفاقی افتاد؟ بریم توی فلش. بله، یک برنامه و یک پوشه اینجا ساخته شد که داخل پوشه یک سری فایل قرار داره به اضافه یک فایل SLE که مساوی حجم خواسته شده منه. خب حالا چطور باید اینو اجرا بکنیم؟ اینجا که هیچ پنجره جدیدی برام ظاهر نکرده. اینو کافیه شما توی هر کامپیوتری که باشید 2 تا کلیک بکنید تا این برنامه براتون اجرا بشه و با زدن این قسمت لتر رو انتخاب میکنید و پسورد رو میزنید. حالا وقتی توی کامپیوتر میرم متوجه میشم که یک درایو جدید به نمایش در اومده و 3 گیگابایت فضای خالی داره. اگه این پنجره رو ببندی درایوی که باز شد از بین میره. یعنی فقط کافیه شما این پنجره رو باز بذارید تا کاراتون رو انجام بدید و کاراتون که تموم شد پنجره رو ببندید. دیگه کسی بهش نمیتونه دسترسی داشته باشه. یه قابلیت دیگه هم که این ابزار داره هیدن سیف هست. اگه این قسمت رو کلیک بکنید میتونید SLE هایی که درست کردید رو به این صورت اینجا قرار بدید که به صورت هیدن قرار میگیره. یعنی دیگه اینجا پنجره‌ای براتون باز نمیشه. خب فرض کنید که شما اومدید این ابزار رو دوباره نصب کردید. چه کار باید بکنید؟ اگه این ابزار رو دوباره نصب کردید باید مراقب فایل های SLE تون باشید و توی فلش هم نیازی نیست که چیزی نصب بکنید. کافیه که 2 تا کلیک بکنید روی این ابزار که براتون باز بشه اون درایو. اما فرض کنیم که این ابزار دوباره نصب شده. من از این قسمت ریمووش میکنم. میگه که فقط میخواد UI حذف بشه یا نه کل سیف فایل رو میخواد حذف بکنید. گزینه دوم SLE ها رو هم حذف میکنه. خب پس خیلی مراقب باشید. اگه این گزینه رو انتخاب بکنید مطمئناً اطلاعاتی که دارید از بین میره. با گزینه اول این UI که اینجا قرار داشت حذف شد. با زدن گزینه سیف و قسمت ایمپورت میتونید مسیر فایل SLE رو بهش بدید. من فایل SLE توی دسکتاپ قرار داره، اوپنش میکنم و دقیقاً همون مراحل رو طی میکنم و به سادگی اینجا برام قرار بگیره. اگه روی این موس رو نگه دارید میتونید توی قسمت تنظیماتش هم برید. با زدن پسورد تنظیمات برامون باز میشه
و توی تنظیمات یک سری چیزهای دیگه هست. من میتونم این قسمت لتر رو تغییر بدم، پسورد رو تغییر بدم، کامل پاکش کنم و اون رو به صورت درایو قابل حمل یا لوکال تغییر بدم، لوکیشنش رو تغییر بدم یا اون محلی که نصب میشه رو تغییر بدم که کلا فایل SLE جابجا میشه با این حرکت. اینجا یک سری ایونت ها وجود داره که دونه دونه بهتون توضیح میدم. گزینه اول رو زمانی انتخاب بکنید که میخواید هر وقتی که شما ورود به ویندوز کردید این برنامه اجرا بشه و گاف صندوقایی که ساختید باز بشه. گزینه دوم میگه اگر کامپیوتر قفل شد من همه گاف صندوقا رو خواهم بست تا بقیه کاربرا نتونن ببیننش و اگر یوزر یا همون کاربر ورود کرد دوباره میتونه بازش بکنه. میگه زمانی که کامپیوتر به صورت استند بای مود یا هایبرنیت مود رفته گاف صندوقا رو میبندم. میتونید گزینه ها رو خاموش روشن کنید. این گزینه یه شورتکات روی دسکتاپ میسازه مثل این. اگه گزینه رو خاموش بکنید دیگه شورتکات رو نمیسازه. اینجا میتونید یک برنامه یا یک اسکریپت رو بهش معرفی بکنید که اگر گاف صندوقتون باز شد اون اسکریپت یا برنامه اجرا بشه. اینجا میتونید برای این ابزار یک کیبورد شورتکات قرار بدید که میانبر کیبورد هست. هر کدوم از این گزینه ها رو بزنید میتونید این ابزار رو بدون اینکه روش کلیک بکنید با دکمه های کیبورد فراخوانیش بکنید. سیف این سیف یک ابزاری هست تو این قسمت که میتونید یک گاف صندوق درون گاف صندوق ایجاد بکنید. خب امیدوارم که لذت برده باشید، برای فایل های شخصیتون ارزش قائل باشید و اونها رو امن نگه دارید. هیچ چیز مثل عکس های خانوادگی و فایل های شخصی ارزشمند نیستن. تا معرفی ابزار دیگه پایدار و پیروز باشید.